اخلاق متاسفانه امروز صعود کردن در بیان مسلمانان در کشورهای اسلامی و در خود کشور عزیزمان متاسفانه مسائل اخلاقی رعایت نمیشه. مورد توجه نیست. ما از لحاظ اخلاقی توسعه حاصل نکردیم و بالاترین توسعه یافتگی، توسعه صنعت و تکنولوژی و پیشرفت دنیا نیست. این توسعه است، ولی بالاترین توسعه آنه که از لحاظ اخلاقی پیشرفت بکنه، از لحاظ اخلاق ترقی بکنه، به وارستگی برسه، به شایستگی برسه، اصلاح بشه و تزکیه بشه. و این بالاترین توسعه انسانی است. توسعه انسانی نه تنها با علم و دانش و تخصص حاصل میشه، بله این هم در راستای توسعه انسانی است. اما مهمترین توسعه آنه که هم علم و دانش انسان حاصل بکنه توی جامعه و هم اخلاق ها نیکو باشد، رفتار نیک باشه، خوف خدا باشد، تقوا باشه، پرهیزگاری باشه، اخلاق ها اسلامی باشند، اخلاق ها بلند باشند. این توسعه یافتگی اگر نه کسی بره بالاترین مدرک تحصیلی را از دانشگاه بگیره و دروغ بگه، بره در حوزه درس بخوانه، عالم بشه و دروغ بگه، عالم دروغگو، تحصیل کرده دروغگو، آدم دروغگوی، آدم توسعه یافته نیست، آدم بدبخته. اللہ تعالی من و شما را هدایت کنه، همه جامعه ما را. و ما وقتی که به عصر حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم برمیگردیم که عصری است که برای ما الگوی و عصر صحابه رضوان الله تعالی علیهم